خب بچه‌های عزیز، ما تو بخش قبلی یاد گرفتیم که قانون فارادی چی میگه. قانون فارادی میگفت هرگاه شار عبوری از یک حلقه یا پیچه تغییر کنه، در داخل اون نیرو محرکه القا میشه. ما همه ما میدونیم نیرو محرکه حکم یک باتری رو داره. وقتی شما در یک مدار بسته یه باتری قرار میدی، یه مولد قرار میدی در داخل مدار، قطعا جریانی برقرار خواهد شد. حالا اگر من از شما بپرسم که مقدار این جریان رو چه جوری میتونید حساب بکنید، چه پیشنهادی میدید؟ راه حلی که به ذهنتون میرسه چه جوری هست؟ پس دقت کنید بچه‌ها، ما میخوایم ببینیم چه جوری میتونیم جریان القایی در داخل یک حلقه بسته رو اندازه‌گیری کنیم. پس محاسبه جریان القایی رو میخوایم در این بخش با هم کار کنیم. ببینید بچه‌ها، نیرو محرکه متوسط طبق اون چیزی که جلسه قبل بهتون گفتم برابر است با منهای N دلتا فی به دلتا تی. نیرو محرکه در واقع حکم باتری رو داره. این نیرو محرکه القایی ما یه اختلاف پتانسیلی در مدار ایجاد میکنه. طبق قانون اوهم اختلاف پتانسیل برابر است با آی ضرب در آر. اگر نیرو محرکه شما متوسط باشه، جریانی که القا میشرم جریان متوسط بهش میگیم. حالا اگر من طرف اول اینها مساوی هستن، طرف دومشون رو هم مساوی قرار بدم، آی ضرب در آر مساوی است با منهای ان دلتا فی به دلتا تی. شما میتونید طرفین رو به آر تقسیم کنید و یه رابطه به دست بیارید. شدت جریان متوسط مساوی است با منهای ان آروم دلتا فی به دلتا تی. البته بچه‌ها، انشالله در سال آینده و ممکنه بعضی از همکاران ریاضی در بعضی از مدارس خاص به بچه ها علاوه بر جریان متوسط جریان لحظه‌ای رو هم بگن. البته برای محاسبه جریان لحظه‌ای ما باید حتما مشتق بلد باشیم، یعنی منهای ان دی فی به دی تی اگر از تابع شار نسبت به زمان مشتق بگیریم، نیرو محرکه لحظه‌ای رو به ما میده که در بخش آخر برای بچهای رشته ریاضی من باید این رو بلد باشم که بتونم اونجا جریان‌های متناوب اینها رو درک کنم که چه اتفاقی میفته. پس اگر معادله فی رو دادن ازش مشتق بگیریم، نیرو محرکه لحظه‌ای رو با ما میده. پس اگر به جای نیرو محرکه لحظه‌ای شدت جریان ضرب در آر، یعنی قانون اوهم رو قرار بدم و ساده کنم، رابطه‌ای که به دست میاد میشه منهای ان بر روی آر دی فی به دی تی. این شدت جریان لحظه‌ایه. پس رابطه بالا شدت جریان متوسط دلتا فی، یعنی تغییرات در واحد زمان که اصطلاحا هم بهش میگفتیم آهنگ تغییرات شار، و اینجا میشه جریان القایی لحظه‌ای. ما تو این بخش تو سال 11 هم زیاد کار نداریم، بلکه از قسمت بالا استفاده میکنیم و شدت جریان متوسط رو به دست میاریم. پس یه بار با هم مرور کنیم. ما تو بخش قبلی نیرو محرکه رو حساب کرده بودیم، حالا میگیم نیرو محرکه یعنی اختلاف پتانسیلی که در مدار ایجاد شده برابر است با آی آر. جاگذاری کردم و ساده کردم، رابطه رو به دست آوردم. یه مثال میخوام براتون حل کنم، دقت کنید. پیچه شامل 100 دور به مساحت 25 سانتی متر مربع مطابق شکل عمود بر میدان قرار دارد. اگر میدان بدون تغییر جهت از 0.3 تسلا به 0.1 تسلا در مدت 0.1 ثانیه برسد و مقاومت 2 اوم باشد، جریان القای متوسط چند آمپر است؟ ببینید بچه‌ها، اگر خاطرتون مونده باشه، ما تو بخش قبلی یه موضوع رو با هم دیگه کار کردیم. یک، اگر در مسئله صورت سوال خودش گفت و یا شما فهمیدید که حلقه مورد نظر بر میدان عموده تتا 0 درجه میشه. چرا؟ چون تتا زاویه بین بردار عمود بر صد و میدان مغناطیسی بوده که وقتی بردار شما در اون سو باشه میدانتون، عمود بر صد هم به سمت داخل یا بیرون بگیریم 0 یا 180 خواهد شد که ما 0 رو در نظر میگیریم. این نکته اول. نکته دوم، باید صورت سوال حتما برای من تعیین تکلیف کنه که الان عامل تغییر شار چی بوده، یعنی اونی که قرار نیرو محرکه رو به وجود بیاره، اونی که قرار شار رو تغییر بده چه چیزی بوده. آیا سطح تغییر کرده؟ آیا میدان تغییر کرده؟ آیا زاویه تغییر کرده؟ کدومیشون تغییر کردن؟ در صورت سوال خودش داره میگه میدان از 0.3 به 0.1 رسیده و جهت هم عوض نشده بدون تغییر جهت. لذا من موقعی که میخوام مسئله رو حل کنم به این شکل عمل میکنم، میگم بی 0.1 هست. اگر این بی به 0.1 برسه، پس طبق اون چیزی که ما یاد گرفته بودیم منهای ان بر روی آر دلتا فی به دلتا تی، جای دلتا فی مون میایم قرار میدیم آ دلتا بی کوسینوس تتا، یعنی متغیرمون بی هستش، پس دلتا بی نوشتیم تقسیم بر دلتا تی. حالا نگاه کنیم چه چیزهایی رو به ما داده، چه چیزهایی رو باید داشته باشیم. ان تعداد دورها رو به ما داده، مقاومت رو به ما داده،
سطح حلقه ها رو به ما داده، مساحتش چقدر هست، کوسینوس تتا، تتا صفر درجه بوده، پس میتونم اینجا قرار بدم و مقدارش یک میشه، زمان رو هم به من داده. دلتابی هم برای من معلومه، پس طبیعتاً شدت جریان به راحتی به دست خواهد اومد. من عددها رو جاگذاری میکنم، با هم سادهشون میکنیم، جوابی که آخر سر به دست میاد 2.5 آمپر خواهد شد. این شدت جریان متوسط القایی. پس یه بار با هم مرور کنیم. وقتی ما میخوایم جریان یا نیرو محرکه رو حساب بکنیم، اول از همه در صورت سوال مشخص کنید برای خودتون که چه چیزی شار رو تغییر داده. چون میدونیم عامل ایجاد جریان القایی، عامل ایجاد نیرو محرک القایی تغییرات شاره. سطح تغییر کرده، میدان تغییر کرده یا زاویه. این شرط اصلی در حل مسئله های القا هستش. بریم سوال بعدی. سیمی به طول 62.8 متر را به صورت یک پیچه مسطح شعاع 5 سانتی متر درآورده و عمود بر میدان قرار می‌دهیم. اگر مقاومت سیم 3.14 صدم اوم باشد، میدان مغناطیسی با چه آهنگی تغییر کند تا جریان القایی متوسط 5 میلی آمپر شود؟ دقت کنید. با صورت سوال رو نگاه می‌کنیم. باید برای خودمون مشخص کنیم که عامل تغییرات شار چی بوده. صورت سوال داره میگه میدان مغناطیسی با چه آهنگی تغییر کنه. یعنی به زبان فارسی داره شما میگه میدان داره تغییر میکنه. پس بقیه پارامترها دیگه مشخص میشن و ما دنبال تغییرات میدان میگردیم. ببینید، من برای حل این سوال میام میگم یه حلقه ای دارم عمود بر میدان قرار گرفته، پس اگر n رو رسم کنم، بردار نرمال یا عمود بر سطح رو، زاویه برابر با صفر خواهد شد. شدت جریان هست منهای n آروم دلتا فی به دلتا تی. دقت کن، اگر مقدار بخوای میتونی بذاری تو قدر مطلق. اگه مقدار نگفته باشه، یعنی علامتش هم براش مهم باشه، قدر مطلق رو برمی‌داریم و اونو دیگه در نظر نمیگیریم. خب الان در صورت سوال عامل تغییر شار چی بوده؟ یادم رفت بگید شما. سطح تغییر کرد، زاویه تغییر کرد یا میدان. خودش داره میگه، میگه میدان با چه آهنگی تغییر کنه تا این اتفاق بیفته. پس برای حلش به جای دلتاپی میسیم آ دلتاپی کوسینوس تتا. راستی بچه ها، آهنگ تغییرات شار یعنی چی؟ بگید یه بار دیگه. آفرین، آهنگ یعنی دلتاپ دلتاتی. آهنگ تغییرات میدان میشه دلتاپی به دلتاتی. آهنگ تغییرات شار یعنی دلتافی به دلتاتی. آهنگ تغییرات جریان یعنی دلتا آی به دلتاتی. پس از الان یادمون باشه این عبارت دلتابی به دلتاتی رو بهش میگن آهنگ تغییر شار. من دنبال این کسر میگردم. پس آی باید معلوم باشه، هست. آر باید معلوم باشه، داده به ما. مساحت شعار رو داده، میتونم حسابش بکنم. تتا هم که صفر درجه است، اونم برام معلومه. پس چی میمونه؟ میمونه n و محاسبه مساحت. بریم با هم دیگه اونا رو حساب کنیم. پس زاویه معلوم شد، حالا بنویسیم. n تعداد دورها برابر است با طول سیمی که در اختیار ما بود تقسیم بر محیط یه حلقه. اینو قبلا توی حلقه ها توی مغناطیس با هم کار کردیم. پس اگر جاگذاری کنم 62.8 تقسیم بر 2 پی آر، پی رو هم 3.14 میگیریم. اگر ساده کنید جوابی که به دست میاد میشه 200 دور. این شد تعداد دورهای این پیچه مسطحمون. دیگه چی میخوایم؟ آ رو هم نداریم. آ چیه؟ مساحت یک حلقه. چجوری به دست میاد؟ پی آر دو. پی چنده؟ 3.14 ضرب در 5 ضرب در 10 تان منفی 2 که شعاع باشه به توان 2. جواب این رو هم داریم. 3.14 ضرب در 25 ضرب در 10 تان منفی 4. چرا ضرب نمی کنیم؟ شاید آخر سر با هم ساده شدن، این کار رو انجام ندید. ببینید بچه ها، تو رابطه تک تک همه رو جاگذاری میکنم. شدت جریان 5 ضرب در 10 تان منفی 3، آر مقاومت سیم 3.14، تعداد دورها 200، مساحت رو حساب کردیم 3.14 ضرب در 25 ضرب در 10 تان منفی 4، دلتابی به دلتاتی مشهول ما، کوسینوس صفر هم که 1. 3.14 با هم ساده شدن، بقیه رو هم اگر ساده کنیم 1 میشه 100 دلتابی به دلتاتی. من چی میخوام؟ من میخوام دلتابی به دلتاتی رو به دست بیارم، پس میشه 1/100، واحدش هم میشه تسلا بر ثانیه. پس دقت کنید بچه‌ها، یه سوال امتحانی نسبتا سنگین ولی خیلی قشنگ حل شد، به شرطی که دانش آموز توی حلش دقت کنه، عامل تغییر شار رو تشخیص بده و به راحتی تو معادله قرار بده و جاگذاری کنه و جوابش رو به دست بیاره.